سلام عرض میکنم خدمت حضرت و عالی برادر بزرگوارم و دیگر عزیزان و مهمان عزیز خوبتون که واقعا ما همیشه سپاسگزار صحبت‌های غنی ایشون هستیم. متشکرم از لطف شما. سوالی که دارم، سیگنال هایی که ما دریافت میکنیم از مقامات، یه سیگنال هایی که متضاده، یعنی آدم رو گیج میکنن. حالا نمیدونم آیا این طرحی از برنامه کلان بازی سیاسی با سیگنال های قاطی پاتی فرستادن به غرب، یا نه واقعا ذاتشون اینطوری که تسلیم پذیر است. در یک موردی مثلا فرضاً آقای خرازی خودمون خب میاد صحبت‌های در رابطه با مذاکرات میکنه و شرط و شروط میذارن و اینا، و یا کسان دیگه تو همون رده ها و یا پایینتر میبینیم که سیگنال های میدن که حرف از مذاکره و نمیدونم با هم بشینیم پاشین و مشروط کردن. آقا من نمیفهمم، واقعا درک نمیکنم. طرف اومده بود حکومت تو رو از تو صندلیت ورد داره بندازه به این تیپان بزنه اگه جون سالم به در ببری، بعد میاد نمیدونم منابعتون میزنه، هزار خورده آدمتون میکشه، خودشم اقرار میکنه که من اصلا طرح من بود. بعد میای شما شرط میذاری واسه مذاکره ما فلان چیزا رو میخوایم. برا من قابل هضم نیست. طرف داره میگه که میگه سر به تنت نباشه، بعد شما میای حرف از مذاکره و مشروط کردن مذاکره. اینو میخوام اگه ممکنه واسه ما حلاجی بکنید ممنون میشه. خیلی ممنون. درود بر شما آقا مجید. من ممنون میشم دوستانی که سوالشون رو میخوام مطرح بکنن خیلی خلاصه و کوتاه باشه که بیشتر سوالای دوستان رو بشنویم. جناب آقای رضایی در خدمتتون هستم. زنده باشید. سوال خیلی خوبی پرسیدن. البته سوال امروز و دیروز نیست، این جریان ها همیشه بودن. ببینید شما باید دو تا چیز رو دقت داشته باشید. یکی فردی که میاد این صحبت ها رو میکنه عقبه گذشتهش رو ببینید، خب کارنامهش رو ببینید. دوم جریان سیاسی که این حرف از اون جریان هم امروز داره گفته میشه. یعنی یه فرد فقط نمیاد حرف بزنه، که یک جریان سیاسی اون حرف رو داره تکرار میکنه. این دوتا رو اگه شما کنار هم بذارید، اگر این دوتا با هم همخوانی داشته باشه، راحت میتونید متوجه این هدف و نیت اینها بشید. یعنی اگر آقای متکی که اسم آوردید تنهایی میومد این حرفو میزد، این این چیزی که میخوام بگم اصلا بهش شاید مربوط نمیشون. اما وقتی آقای متکی میاد میگه، جریان غرب زده میاد میگه، لیبرال یا نئو لیبرال هایی که خودشون میگن عاشق آمریکا هستن، یعنی یه حرف رو تکرار میکنن، خب این حرف پشت پرده داره دیگه، حرف یه نفر نیست. چرا این حرفو میزنن؟ به خاطری که آقا اینها هیچ کارنامه‌ای ندارن. مثل این میمونه که من و شما یه جای استخدام شده باشیم، شما فنی باشید، من مثلا میام مسئول بحران، من چه میدونم بخش بحران باشم، و وقتی شما بخش ایمنی هستی مثلا کارتو داری درست انجام میدی و جلو میری، من اینجا بیکار اصلا دیده نمیشم. اینها برای اینکه بخشی از قدرت کشور رو دستشون حفظ کنن و داشته باشن و با اون باجگیری کنن از حاکمیت. ببینید چرا با برخی از اینها برخورد نمیشه؟ چون اینها قدرت دست خودش و اطرافیانشون هست. مثل حسن روحانی، حاکمیت جرئت نمیکنه بره به سراغشون، هزینهش خیلی زیاده، نه که بترسا. میگه آقا من اگه برم سراغ این فلان قاضی ترور شد، نمیدونم فلان جای کشور رو دستش میگیرن، با قیمت ها رو جابجا میکنن، نه قیمت معمولی، نهادی دامی نمیدن، نمیدونم فلان کار میکنن، قحطی پیش میاد. و من به جایی که الان تمرکز بزنم روی دشمن خارجی، زمانی که طلایی برای من، این زمانی که امروز هست و برای ایران طلایی، چون زمانی است که ایران باید در بخش سیاست خارجی تو بخش هژمون خودش رو تثبیت کنه و همه چی برای 100 سال درست بشه حداقل. اینو من بیام داخل وقت بذارم هزینه داره، همیشه بودا، یعنی همیشه یک هزینه هایی میتراشیدن، نمیرن سراغش. خب این هزینه از کجا به دست میاد؟ از نقشی که اینها در سیاست ایران دارن، در بخش اجرایی ایران دارن، در گروگانگیری از بازار شما دارن. یعنی زمانی که جواد ظریف اومد برجام رو انداخت و تونست اون به قول معروف خیانت رو انجام بده، عملا رهبری بهش گفت آقا اینا رو امضا نکن، مثلا 10 سال زیاده، این چیز متغیر نباید باشه، اون ارقام اشتباه، رفت کار خودش کرد من و کسی نتونست بهش حرف بزنه. چرا؟ مگه جرئت داشتن قبل این کارها رو کنن؟ نه. عملا چرا این کارو کرد؟ چون قبلش وقتی اصلا روحانی انتخاب شده بود، چنان زیر ساختای فکری جامعه شما دست اینها بود که طرف دلار گرفته بود با 1000 تومانی داشت میرقصه تو تهران. قدرت جواد ظریف از اون رقص اون بنده خدا میاد که
با مردمی که شادی میکردن. چرا؟ چون دل مردم ایران دست اینا بود و خودشو چی بهش بگم، نمیخوام توهین کنم، خودشو با شهید سلیمانی مقایسه میکرد، محبوبیتشو میگه من و ایشون دومین دو تا فرد محبوب ایرانیم، یعنی رهبری اصلا قبول نمیکرد، میگه من از اون محبوب ترم. خب واقعا این فکر رو میکرد شهید سلیمانی هم اگر میگه به خیال خودش داشته مثلا چی میکرده، بزرگواری میکرده، خودش مثلا کوچک نشون میداده، غرور و عجب نگیره، این چیزی میگه، یعنی من میگه محبوب تر از همه هستم. این امروز سرنوشتش چیه؟ مردم تو خیابونش دریوری میگن. اون قدرتی که اون روز داشت امروز داشت از سیاست با لگد انداختنش بیرون. یه پست مشاوره داشت دیگه، چیز خاصی که نه، مشاور راهبردی رئیس جمهور، پست مشاوره ازش گرفتن انداختنش خونه به بهانه دو تابعیتی بودن اون بچه‌ش، در صورتی که آقای اون ژن برتر که بچه‌ش گفته بود اون معاون اول آقای پزشکیان، اونم بچه‌ش دو تابعیتی. چرا اون نرفته؟ چرا بقیه دولت کابینه اونایی که دو تابعیتی هستن نرفتن؟ این چرا انداختنش بیرون؟ اجرای چشم‌قوره رفت، این مجبور شد بره چون قدرت سابق نداشت. این نکته طلایی گوشه ذهن داشته باش که این قدرت از کجا میاد. این قدرت با درگیر کردن زندگی مردم، امنیت مردم و چیزایی مثل این با خارجی ها، مثل برجام، مثل مذاکره با آمریکا و اینها به دست میاد. بازار کشور شما شرطی است به بحث مذاکره. اگر 6 ماه 1 سال این مذاکره نباشه اینا دکونشون تعطیل میشه. یعنی مردم میبینن آقا 1 سال گذشته هیچ اتفاق نیفتاده، قیمت رفته بالا، اون شوک هایی که اینا میگفتن بازار منفجر میشه، نمیدونم فلان میکنن بهمان میکنن، مردم گرسنگی میبینن، با اینکه هر کاری کردن خودشون راه بندازن باز به اون سمت نرسیدن هنوز. خب چرا اینا میان صبح تا شب میگن مذاکره؟ به قول تو طرف اومده این کارو کرده، برای اینکه اینها ذهن میخوان اون قدرت از دستشون نره. یه بخش اینه، یه بخش دیگه اینها تسلیم شده یه روح و روان و ذهن هستن در مقابل غرب، میپرستن. آقا این که میگم میپرستن واقعیت میپرستن. آقا طرف غیر از پرستش من نمیتونم واژه پیدا کنم برای کارهایی که اینا انجام میدن. امثال زیبا کلام که زیاد هم هستن در دانشگاه کشور، نمیگن آقا آمریکا بده، همین یک کلمه هم نمیگن. شما برید نگاه کنید در این مدت اخیر یک بار از زیبا کلام گفته باشه آمریکا اشتباه کرد، ببین حتی این کلمه هم نمیگه، انگار مقدس باراش. تو چیز مناظرات برید ببینید طرف این آقای زیبا کلام اون اومده جزیره مثلا گرفته، بگو بده، اومده 11 میلیون ایرانی کشته تو جنگ، تو قحطی هایی که بوده، بگو انگلیس بده، نمیگه. میگه آقا آمریکا اسرائیل حمله کرد، میگه ایران رفته معذرت میخوام فشار آورده اذیتش کرد. میگه آقا آمریکا این جنایت ها رو کرده. یکی دیگهش برگشته گفته آقا شما منطقی باش، لیبی دست یک فرد به نام قذافی بوده، این آدم نمیدونم دیکتاتور بوده، قلدر معاب بوده، نفت هم دستش بوده، شما بودی میذاشتین حکومتش ادامه پیدا کنه، حق داشته آمریکا بیاد نابودش کنه. ببینید اینقدر اینها بی منطقه. بعد میگه آقا اون حق داره، ایران هم حق داره. نه، ایران چه حقی داره بیاد؟ آمریکا حق داره بیاد. ذهن و روح روانشون واقعا آقا میپرستن. هر چی من بگم شما شاید باور نکنید، فکر کنید ما شوخی میکنیم، مسخره میکنیم. بحث پول گرفتن فقط نیست. آدمی من میشناسم توی یک حساب کانال، ببخشید همین صحبت میکردن، برگشت گفت رسما گفت آقا پرچم انگلیس، از همون شکل پرچم انگلیس از مدارک بسیاری از دانشگاه ها و جاهای دنیا برای من ارزشش بیشتره. نه که مثلا با چیز سیاسی باشه، نه، یه بحث معمولی بود. یه دفعه برگشت این حرفو زد، چون بهش گفتن آقا چرا این حرف بی منطقو میزنی؟ میگه چون اون فلان انگلیسی گفته. میگفتن آقا اون منطق نداره، اصلا سواد دانشگاهی نداره. میگه نه، پرچم انگلیس، صرف پرچم برای من ارزشش از مدارک دانشگاه دیگه معتبرتره. ما با این روانی ها داریم جلو میریم. واقعا همینه، اینا دو دستی چسبیدن. برید قضیه بانک ها رو ببینید دوست عزیز من، برو اون پشت پرده بانک ها و اون پولشویی های میلیاردی که اینا با هم دیگه انجام میدادن ببینید. قوه قضایی هر وقت بخواد میتونه اینا رو ردیف کنه سینه دیوار. چرا نمیتونه دست بهشون بزنه؟ چون میان همونجوری که تو اتاق بازرگانی زورشون نشون داد، جای دیگه هم میاد نشون میده. حالا چرا شهید رئیسی یا ترور شد یا شهیدش کردن یا حالا دعا کردن بالگرد سقوط کنه، اینجوری بگی فردا از ما شکایت نکن؟ چرا این اتفاق افتاد؟ دست گذاشته رو نقطه ضعف اینا، میخواست بره پدر بانکاشون در سیستماشون در بیاره. الان فکر نکنید بانک آینده تعطیل شده این اتفاق خیلی مبارکی، نه، اینا دارن چیزی که ظاهر بوده و میگفتن ما هر کاری دلمون بخواد انجام میدیم. مرشی میگفت دیگه، میگه من هر چی بخوام میذارم توی اتاق بازرگانی، به شما چه ربطی داره؟
هر کاری بخوام انجام میده. الان مجبور شدن بابت فشار مردم برن پشت پرده کاراشون اونجا انجام بدن. بانک آینده ویترین کارشون بوده، مجبورن حالا ویترین رو ببندن چون مردم ازشون مطالبه میکنن از حاکمیت و اینها دیگه فشار روشونه. نماینده های مردم اومدن وسط، با اینها همراه نیستن. پس ابزار قدرت اینا اینه که ایران بره جلوی آمریکا و ارتباط داشته. ببین اصلا لازم نیست مذاکره انجام شه، اتفاقا برای اینا بهتره که حالت بین جنگ و صلح مذاکره باشه، جنگ و مذاکره از خداشون این باشه. هر وقت بخوان مردم رو بترسونن، بازار رو سعودی کنن، هر وقت بخوان از در رحمت بلند شن بیان صحبت کنن که آقا ترامپ دست نوازش رو سر ایران میخواد بکشه، یه مقدار بیاد پایین، بره جلوی حاکمیت بگه من بازار تو آوردم پایین، دیدی من دلار رو ارزون کردم 1000 تومان، نمیگه 20000 تومان بردم روش، میگه من 1000 تومان آوردم پایین. و بقیه هم نمیتونه حرف بزنن. تو بخش قاچاق سوخت هم همینه، جای دیگه هم همینه. نقشی که اینها در جاهای مختلف دارن تاثیرگذاریش خیلی زیاده و اینها میخوان اون تاثیرگذاری رو از دست ندن. در خدمتتون هستم. متشکرم جناب آقای رضایی عزیز. دوست عزیزمون علی آقای سوالی کردن که خدمتتون قرائت میکنم. سلام، وقت بخیر. ممنون میشم از استاد رضایی راجع به افزایش خطرات احتمال وقوع جنگ جهانی بپرسید که با توجه به عقب نشینی های امریکا و حرکت سریع جهان به نظم چند قطبی توضیح بدن و همینطور نقشه و برنامه امریکا جهت توقف این مسیر چی هست. ممنونم. بشنویم شما رو جناب رضایی. زنده باشید. ببینید برنامه آمریکا اینه که بره یک سلاحی برای خودش به دست بگیره، پیدا کنه که اون برتر باشه از بقیه کشورها. مثل زمانی که اینها دنیا داشت با شمشیر می‌جنگید، اینها رفتن توپ درست کردن. اون سلاح چیه امروز؟ اون سلاح مثل هوش مصنوعی میمونه، مثل رشد تکنولوژی میمونه. یه تکنولوژی رشد کنه، چیزی به اینها بده که بتونن با اون مقابله کنن با محور شرق. این که اینها دارن تو سر خودشون میزنن که بیان تیک تاک رو بخرن، نمیدونم فلان شرکت رو بخرن، برای یه بخشش اینه که از اسرائیل الان حمایت کنن، یه بخشش اینه که دسترسی دیتاهای جهانی رو از کشورها یا محور شرق بگیرن. اگر ایران یا کشورهای مثل چین و روسیه، اینا اصلا کلا میگن محور شرق اومد یه چیزی ساخت که نیاز به دیتا داشته باشه، نتونن دیتای جهانی دستشون بذارن. تو اون سرعت رشدی که تکنولوژی داره عقب بیفتن. تو جنگ تلاش‌ها وارد شد، خود شکست خورد، نتونست به هدفش برسه. عملا اون 200 میلیاردی که گذاشته بود کنار که هر کی بیاد تو آمریکا اونجا صنعت تلاش رو ببره اونجا، امروز اصلا بحثش مطرح نیست. امروز بحث هوش مصنوعی و چیزهای دیگه است و میخوان این تکنولوژی به دست بیارن که اون برتریش رو جلو ببره. حالا غیر از اون، خود بخش جنگ جهانی هم اینها خودشون برآوردشون سال 2027 تا 2030. البته قبلا ما اینو عرض کردم خدمت دوستان، برآورد خود ما هم همینه، یعنی نیمه دوم 2027 به نظر میاد آماده باید باشیم برای اون درگیری های جهانی. حالا ببینید بحث ژئوپلیتیک، چیز تمدنی، مباحث تمدنی، یک سال دو سال اینا یه لحظه درش حساب میشه. خود آمریکایی‌ها کارشناساش علنا رسما دارن میگن ما الان در دوره‌ای هستیم که معادل 1939 میلادی هست، یعنی یک سال قبل از شروع جنگ جهانی. شما سرچ بفرمایید، دقیقا این عبارت رو داره مطرح میکنن. کی مقامات بلند مرتبه آمریکا از جمله وزیر جنگش، از وزارت دفاع رو کرد وزارت جنگ، وزیر جنگ آمریکا وقتی میاد این حرفو میزنه برای نمیدونم تعریف کردن و ترسوندن نیست، داره هشدار دادنه. میگه ما در سال 1939 هستیم، هر لحظه ممکنه جنگ جهانی شروع بشه. اونا به این باور دارن و دارن حرکت میکنن به سمتش. درگیری های جنگ های منطقه‌ای که پیش از جنگ های جهانی شروع میشه الان در اوج خودش داره میبینیم، جای مختلف داره شروع میشه، درگیری ها افزایش پیدا میکنه و بعدش یه دفعه این درگیری ها یه پنجره باز میشه، شما میبینید 90% درگیری جهان یه دفعه خاموش میشه. اون رد آلارم یا اون چی میگن، زنگ خطر قرمزی هست که میگن قرمز برای آخرین لحظه است که جنگ جهانی مثلا 6 ماه بعد یا 1 سال بعد شروع میشه. اگر اتفاقی با خباثت یا نادانی خودشون شروع نکنن جنگ جهانی راه بندازن، مثلا اسرائیل نیاد بمب اتم بزنه، اون یکی نیاد یه کاری کنه، اگر این کار نکنن این چرخه رخ میده. یعنی شما درگیری های جهانی میبینید افزایش پیدا میکنه، یه جایی به بعد 90% دنیا میره تو سکوت، خلاص. یعنی سکوت بسیار بسیار ترسناکی توی خود سیاسیون دنیا میفته.
همه نگاه میکنن میرن چه اتفاقی میفته. اون حالا 6 ماه باشه یا سال باشه مهم نیست، چون یه لحظه محسوب میشه تو بحث تمدنی. بعد جنگ جهانی اینها رو همه رو برنامه‌ریزی کردن، براش آماده شدن. جلد اخیر مجله اکونومیک بود اومده بود، داخل اون جلد تمام این چیزی که عرض کردم نمایش داده، در حالی که اون جلد سال نوش نیست. دقت داشته باشید همیشه در سال نو میومد اینها یه جلدی میذاش برای سال آیندهش. امسال اومده زودتر یه جلد جدید داره، بس یعنی با این اهمیت اومده داده که باید بهش دقت کنید. در خدمتتون هستم. متشکرم جناب آقای رضایی. من از دوستان عزیز خواهش میکنم اگر سوالی هستش دستشون رو برن بالا، یا اینکه سوال رو برای بنده ارسال کنن که برای جناب آقای رضایی قرائت کنیم. جناب آقای ابوسالم بشنویم سوال شما رو. سلام عرض ادب و احترام. الحمدلله که یه بار دیگه صدای استاد رضایی عزیز رو میشنویم و خسته نباشید. به خدا قوت عرض میکنم. خدمتتون هستم. پیرامون همون مبحث قبل از این جواب سوال اخیر که دادین، یکی این که خب ما باید چیکار بکنیم، یعنی آیا ایجاد مطالبه و اینکه مردم بخوان به اصطلاح و این عمومی بشه، آیا این باعث میشه که به اصطلاح بشه اون جلوی این اولیگارش رو گرفت، جلوی این فساد رو گرفت؟ لااقل چون نمیشه بالاخره همینجوری بمونه که تا چی میگن افتضاحش دیگه حسابی در بیاد و خب ظلمم که ته نداره. یکی هم خب این که شما قبل از اون جریان کسالتتون که الحمدلله الان سالم هستی صداتون میشنویم، یه صحبت اقتصادی، یعنی یه جایی سوال کردم من دیگه خاطرم هست، گفتی که این بحث اقتصادی میطلبه که شاید چند جلسه درست حسابی براش به اصطلاح وقت بذاریم، جلسه بذاریم و اونو درست تفهیمش کنیم به اصطلاح. و اینجوری گفتید. نه هم یادآوری کنم، هم یه سوال پیرامون همونم دارم که جریان اقتصادمون رو ما الان میدونیم الان ریشه مشکل داریم. آقا ما اقتصادمون نه اسلامیه نه غربیه، اصلا یه چیز وسط اصلا معلوم نیست چی هست و اینو باید چی کارش کنیم الان؟ چه راهکاری برای شما به اصطلاح در نظر دارید؟ این راهنمایی بفرمایید. خیلی ممنون. زنده باشید. من تشکر می‌کنم از شما. ببینید در مورد سوال اول اینکه ما چه کار باید کنیم، همین بحث هایی که الان مطرح است، این اتفاقاتی که توی این چند سال افتاده بعد از فرمانی که رهبر انقلاب داده بود برین آتش به اختیار وارد بشید. ببینید اصلا بحث این که من و شما انقلابی باشیم یا دشمن حکومت باشیم نیست. به عنوان یک ایرانی دارم صحبت میکنم. جوامع ایرانی حالا به هر دلیلی مردم وارد صحنه رسانه شدن، عملا تونستن بخش زیادی از توان جریانی که قبلا رسانه ابزارشون بود از دستشون خارج کنن. حالا اون جریان شما بگو حکومت ایران بوده یا اصلا از ضد انقلاب ها بود، اصلا برای من مهم نیست. الان میخوام نقش مردم رو بهتون بگم. یک زمانی من با دوستان ایرانی هایی که در خارج از کشور بودن، سال 98 بود یادم همون حدودا، صحبت میکردم در این اینستاگرام، التماس میکردم گفتم آقا تو که رفتی اونجا دیدی چه خبره، بیا بگو این مردم نرن. و یه نزدیکای من یه پسر جوانی بلند شد رفت با 1000 بدبختی خودش رو رسون آلمان. الان چندین سال اونجا درگیره، نتونست به حالت مثلا اولی که تو ایران بود برگرد. هنوزم نرسیده، هنوزم نرسیده. عملا جوونیش از بین رفت. خب تو که اونجا هستی بیا صحبت کن. بیا آقا من میخوام صحبت کنم، نه اینکه مثلا بخوام کسی هدایت کنم، به خاطر که اینجا من پر بغضه، فشاری که به اومده چون سن من پلا رفته. ولی میخورن من اگه بیام حرف بزنم تیکه پارم میکنن در خود جامعه ایرانی هایی که اونجا هستن. امروز شما میبینید که ایرانی هایی که در خارج هستن بدون هیچ واهمه ای میان صحبت میکنن، میرن رأی میدن، به طرف اون برای خیابون فوش میدن، این رأیشو میده میاد. ببینید نمادینم که کار کنه خیلی عجیب شده اتفاقات برای اینها تو این سطح خیلی عجیبه. بخش داخل ایران هم همینه. ببینید نسلی که در تمام دنیا با تکنولوژی اومده بالا، میگن نسل زد، با این تکنولوژی جدید عملا یک حالت لاابالیگری محض در بخش‌های مختلف داره، همشون نه. ببینید این که میگم یعنی طرف ساختار ذهنی فکری جوری رشد کرده که دیگه مثل افراد قدیمی‌تر نمیخواد به نتیجه زمانی طولانی مدت برسه، باور نداره که استمرار رمز موفقیته، میگه موفقیت یه شبه به وجود میاد. حالا بحثش طولانیه.
در همه کشورها این یک معضل شده. داخل ایران هم واقعا معضل بود. سال 1401 شما برید ببینید بخش زیادی از این بحث حجاب که امروز در جامعه هست از کجا اومد؟ یه دفعه مردم اومدن کنار، یعنی کوتاه نیومدن، حجاب گذاشتن کنار، بخش همین جوونا بودن دیگه، بعد بقیه به تبع اونا این کارو کردن. اما همون بخش امسال اصلا دیدید دیگه هر کاری که اینها کردن یعنی جمع نشدن. در کشورهای مختلف ریختن. میگفت تو یک جزیره بود ریختن بیرون، بهش گفته نه همه جای دنیا اینترنت مجانی، شما داری پول میدی، آب و برق بقیه دنیا مجانی، شما داری پول میدی. ریختن، حکومتش رو عوض کردن. ببینید چقدر اینا مثلا این نسل میتونه با اطلاعات بازی داده باشه. ما اطلاعات محدود با این رسانه، اما تو ایران میبینید نه اینجوری نیست. برعکس امروز میبینید که سلبریتی های شما دارن برمیگردن یه کارایی میکنن که اون جریان غربگرا یا اون دشمنای خارجی ما خودشون دارن آتیش میگیرن. طرف اومده برنامه یوتیوب میسازه داره ضد منافع غرب به عنوان یه سلبریتی صحبت میکنه. قبلا این سلبریتی میتونه جرأت داشت حرف بزنه، تیکه پاره‌شون کردن. خب اینا از کجا اومده؟ این نتیجه از کجا؟ از نتیجه زحمات شما دوستان دیگه در فضای مجازی. اصلا شک نداشته باشید کار کردن بچه‌ها هر کسی اندازه توان خودش. اون که بالای سر من و شما هست برکت داده به کارشون. باور کن یه وقتی کارهای خیلی کوچیکی که شاید اصلا فکرش هم نکنی، یکی از دوستان یه کلیپی ساخته من تو کانال گذاشتم، بعدها یه جاهای سر در آورد که اصلا اون کلیپ خیلی اتفاقات رقم زد، اصلا ما فکرش هم نمی‌کردیم. حالا این یه نمونه کوچیک بود، هزاران نمونه مختلف. و فضا هم داره میره به سمتی که اون نسل زد دیگه اون دوره پرخطرش داره کنار میره، یعنی دارن میرن میشن پدر و مادر این اون نسله و حالا با مسائل واقعیت‌های زندگی آشنا میشن. به زودی بچه میاد، به زودی اینها باید تربیت کنن بچه‌هاشون، یعنی بخشی از زیادی از اونها برمیگردن به تنظیمات قبل‌ترشون، نیاز پیدا میکنن به تجربه‌های گذشته، به کی؟ به ایدئولوژی‌های سابق شما. و میبینید که خیلی از اونها این بار اومدن وسط، تو این جنگ شهید شدن، استوار اومدن وسط، شاید تا روز قبل از شروع جنگ فوش حاکمیت میدادن، اما زمان فردا جنگ اومدن کامل پشت ایران ایستادن و ایران انگار از اون مثلا مسیر عبور کرد. همه اینها رو من یعنی میگم بهانه‌اش حداقل به خاطر کار رسانه‌ای است که مردم کردن. یعنی اگر میلیاردها دلار هزینه میکرد حاکمیت ایران، گروه تشکیل میداد فلان میداد، نمیتونست. در بخش قدرت هم همینه. ببینید یکی نمونهش نماینده‌ای که اسم نیار تو یکی از استان‌ها تاکستان بگم، این اصلا اونجا مافیا داشت. آقا دوستانی که اهل اونجا هستن شما یه تحقیقی کنید، تا آبدارچی ادارات هم این آقا مثلا تعیین میکرد چی باید باشه. یه امپراتوری عجیب و غریبی داشت. تو اونجا شرکت هایی بودن که هرمی اومدن کار کردن، بیچاره کردن مردم قزوین. آقا تمام زمین‌های قزوین این تاکستانا رو خشکوندن. شرکت میگه آقا پول بذار من 1/3 پول تو رو ماهیانه به سود میدم. جرئت نداشت کسی بره با اینها برخورد کنه. یک دادستان با شرفی رفت اونجا شروع کرد با اینها برخورد کردن. همین دار دسته اونایی که حالا تو قدرت بودن ریختن وسط، می‌خواستن تیکه پارش کنن بیچاره رو. اون یارو رو گرفتن اعدامش کردن، این شرکت ها رو رفت. ولی 10 سال مثلا مردم قزوین و تاکستان هزینه دادن، مثلا کمتر 7 سال. چرا؟ چون کسی نمیتونست با اینها طرف بشه. اما امروز اون نتونسته بیاد بالا و جریان حالا مساف پشت آقای رائفی پور شخصا توی این بخش اومد با اون برخورد کرد و اینو گذاشت کنار، توان خودش رو گذاشت. حالا جاهای دیگه هم همینه. اینا از کجا این قدرت به دست میاد، این تغییرات به دست میاد؟ به خاطر اینه که شما وسط کار هستی، هزینه‌شو میدی، میدونی آقا من میدونم شما میدونی گرونی هست، من میدونم شما میدونی مشکلات هست. آقا نمیتونیم ول کنیم مملکت وطنت، بخوای ول کنی ناموس دستت، امانته. دختر مردم دست شما امانت، دختر خودت دست یکی دیگه امانته. اگه کشور ول کنه اون امانت چی میشه؟ مگه میتونی؟ باید با هر مشکلی که هست این راه بریم جلو تا امید داشته باشه آقا تغییر ایجاد بشه، که میشه همیشه این تغییرات ایجاد میشه. اما کیش به خاطر اینی که زمانی که دوستان قدیمی تر میدونن زمان شاه رئیسی بود، من همیشه میگفتم سال 1401 میشه اوج فشار اقتصادی به ایران. بعد از اون به دلایل مختلف فشار اقتصادی از مردم ایران کم میشه، برداشته میشه. ایشون متاسفانه شهید شدن، نتونست راهشو ادامه بده. از پزشکیان چه انتظاری شما دارین؟ هیچ، واقعا هیچ انتظاری نداشته باشید. هیچ. از ترک دیوار از این بیشتر انتظار داشته باشید. نه اینکه حالا این آقا چیز مثلا غربگرا هست یا نیست، اصلا مهم نیست. کارنامه‌شو برید ببینید. خب
انتظار شما اینجوری نباشه که این اتفاقات درست، من یه سری تغییرات حتما رخ میده، هر چقدر ایرانی مردم بیان وسط مطالبه داشته باشن بهتر میشه. اما کی وضعیت درست میشه؟ وقتی که شما ایران و کشورهای متحدش بیان اون ساختار جهانی اقتصاد نظم آمریکایی رو بزنن کنار، پترودلار رو بزنن کنار. ترکیه اومده با چین قرارداد بسته که اون بیاد اونجا سویفت دور بزنه، مبادلات ترکیه و چین ثبت نشه، زیر دست آمریکا نره. ما که دشمن آمریکا هستیم این کار نکردیم. اون ترکیه که ایران که دشمن آمریکاست اینجوری بگم بهتره، ما کی هستیم؟ ایران که دشمن آمریکاست این کار نذاشتن انجام بده. ترکیه که تو ناف به قول معروف ناتو هست، نیروی اصلی ناتو در منطقه محسوب میشه، این کار انجام داره. چرا؟ چون میدونه آینده اقتصاد شرق. خب نذاشتن شما این کار انجام بده، انتظار داره که وضع خوب بشه. نمیشه. کی وضع خوب میشه؟ که این نظم به هم بخوره و این افرادی که الان در رأس هستن، اون بخش جریان قدرت و به قول معروف ثروتی که دارن نامش رو به دست آوردن، اینها کنار زده بشن. راهی جز این نیست، هیچ راهی. این که شما یواش یواش برید جلو، چون ما جنگ داشتیم. کسی که در جنگ نظامی علیه کشورش حرف میزنه این آدم شرف داره، ناموس داره، اصلا نمیفهم، هیچ نمیفهم. از این چه انتظار داره؟ جریان لیبرال غربگرا بخشی از این جریان در دوره جنگ همون روز اول که ایران حمله شد میگه آقا ما برای مذاکره آماده. طرف بهش گفته آقا به ناموس دادم تعرض کنم، میگه مذاکره آماده کنی، نه انتظار داری برم مثل لاتا چاقو بکشم؟ این حرفو زده بود توی مناظره گفته بودن. یعنی میگه من ناموسمو میدم به تجاوز کنن، من میرم از طریق قانون پیگیری میکنم. یعنی میخواست بگه من روشن فکرم، حرفی که تو میزنی غیر منطقی که بعد جلوی دشمن بیستی. اینجوری میگفت. بعد میگفتی قانون کیه؟ میموند دیگه، نمیدونست بگه آقا قانونم آمریکاست، اون به شما حمله کرد، نمیتونست درست. بعد میگفتن آقا اسرائیل بوده آمریکا نبوده. حالا بحثش طولانی میشه. این ادامه پیدا میکنه تا زمانی که این اتفاقاتی که داره در دنیا میفته، خصوصا بخش رسانه غرب ضعیف بشه و اون وقت هوای تازه بیاد وارد ریه‌های رسانه‌های ایران و کشورهای منطقه بشه. همینجوری که این جنگ قدرت نظامی شما نشون داد، اون موقع قدرت‌های اقتصادی یعنی ظرفیت‌های اقتصادی ایران نشون داده میشه و یواش یواش شما شاهد تغییرات بزرگی خواهید بود. خیلی از اون جریان کسایی اینجوری بگم بازرگانایی که امروز در زمین غرب بازی میکنن برای منافع خودشون هم شده برمیگردن سمت شرق. باید بذارید این جریانی که امروز همه جور اومده وسط بره کنار. یعنی اون اومدن خرابکاری کنن، زورشون رو بزنن، تمام کشو شکست خوردن، نفس تازه میاد. چند سال طول میکشه اگر بخوره به جنگ‌های جهانی که بالای 7 8 سال طول میکشه این اتفاق. یعنی رشدی که مد نظرمونه اگر قبل از جنگ‌های جهانی باشه، شاید 3 4 سال آینده اگر شانس بیاریم این آقا دوباره انتخاب نشه، این امید هست که یه آدم درستی بیاد تغییرات مفیدی رو رقم بزنه. در خدمتتون هستم.